نور بله عالی. از طرف شما از طرف نور اینجا خوبه؟ آره منم بله درود بر لیده منفرد عزیز، خوش آمدید. درود بر سرکان بزرگشان، سرکان مهسا، ناصری عزیز، خانم نظری، جمیله، بهار عزیزم دیگه، جناب تقی‌زاده، جناب سرکان سمیه نظری عزیز، همه عزیزان حاضر در جلسه ممنونم. خیلی خوش آمدید دوستان. درود بر مامان عزیزم سرکار خانم بزرگشان، خیلی خوش آمدید دوستان. ما این اولین تجربه لایومونه، اگه کمی کاستی هستش ما معذرت میخوایم، اولین بارمون، اولین تجربهمونه، واسه همین میخوایم شروع کنیم دیگه. درسته؟ بله. خب اینجا من دوباره درود بر شما عرض میکنم. شراره عزیزم، خواهر گلم، درود بر شما. خانم منفرد عزیزم درود بر شراره عزیزم، خوش آمدی شراره جان. ممنونم که دعوت من رو پذیرفتی و اومدی تو این لایو با هم دیگه یک لایو اشتراکی داشته باشیم، یک لایو نتورکی داشته باشیم. درسته؟ بله ممنونم برای اولین بار منو دعوت کردین. خیلی بله خواهش میکنم، باعث افتخاره. خب ما همونطور که قبلا هم توی پستی اعلام کردم گفتم که این پیج داره روندشو یه جورایی پیدا کرده تازه و داره یک حالت میشه گفتش که اون راه اصلی، اون رسالت این پیج تازه مشخص شد انگار، نه؟ و بله. خدا رو شکر میکنم که همچین اتفاقی افتاده و دیگه از این بعد لایو خواهیم داشت دوستان. و خب توی گروهی هستیم که خدا رو شکر هزاران مرتبه شکر که افراد موفق بسیار زیادی تو گروهمون داریم و هر دفعه یکی از عزیزان رو دعوت میکنیم که بیان و از استوری، از داستان شخصی خودشون معرفی کنن اینجا که بشه راهی برای خیلی دیگه که بعدها میان آشنا میشن و ببینن که چجوری اصلا نتورک یعنی چی. خانم منفرد هم اکسپت کنیم. خانم منفرد تشریف بیارن، فکر کنم ایشون هم درخواست لایو خب خیلی عالی. نمیبینم اصلا، نمیدونم برای من چرا نیومده، اینترنت من فکر کنم ضعیفه. خب بسیار شراره عزیزم جان، خدمت عرض بکنم که یه چند تا سوال حالا چون جلسه اولمونه میخوام یه کمی آسون بگیریم به تقلب. آره آسون بگیریم بهت. آره ساله از میپردن چشم، تقلب میدیم دیگه دختر، ولی خوشم بیاد از جرأتت، از جسارتت که با اینکه تو هم اولین بارته گفتی باشه قبول بریم لایو بشیم، قبول کردی و اومدی. سپاسگزارم واقعا از این جرأت جسارتت. مثلا خودم بذارم، منم بلدم که فقط تو اینستاگرام ما فقط نظاره‌گر هستیم دیگه. آره نه از این به بعد دیگه میخوایم از این به بعد تولید محتوا، چرا که نه ما هم باید در حال بین خودمون رو ادا کنیم. دقیقاً بین خودمون رو بدیم، اینقدر که ما آگاهی گرفتیم ما هم باید در هر حال در این مسیر ما هم باید اقدام کنیم. خب من یه لحظه براش بشم. امروز انقدر روز قشنگی بود برام باورت نمیشه، انقدر روز قشنگ بود. بله خداوند همیشه نشانه‌هاشو برام میفرسته که ببینه ما به ما نشون بده که ما تو مسیر درست هستیم. خب خدا رو شکر. شراره عزیزم میخوام حالا من یکم کمتر صحبت کنم بسپرم به شما عزیز دل این دوستان. خب ممنون از همه کامنتاتون، از همه لایکاتون، همه چیزایی که خوشگلی که مینویسین. خوشحالت که داری میبینه کامنتای من فریز شده، هیچی دیگه نمیبینم عزیزم. آره نه اینجا من در کامنت هم میبینم و درود و همه عزیزانی که اومدین خیلی خوش آمدین دوستان و خیلی واقعا باعث افتخارمه که اینجا هممون کنار هم دیگه هستیم. خب شراره عزیزم میخوام از شما بپرسم که خب مسیرت از کجا، از واسه ما از اولش تعریف کن. اون زمانی که بنده شما رو دعوت کردم سال قبل چه اتفاقی افتاد؟ چه احساسی داشتی اون موقع چه فکری داشتی؟ برداشتت، نگاهت اون موقع چی بود نسبت به اون موقع؟ الان چه تغییری کردی؟ حالا دونه دونه بریم جلو. اون موقع رو اول ابتدا رو بگو. اون موقع رو بعد بفهم.
دقیقا پارسال شهریور بود فکر کنم، اوایل شهریور بود که به من زنگ زدی، گفتی که یه جای خیلی خوب پیدا کردم، یه کار خیلی خوب پیدا کردم که دوست دارم تو اولین نفر باشی که بیای با من همکار شی. بعد من مثلا نمیدونستم که چه کاریه، مثلا تو ذهنم نبود که اصلا نتورک همچین کاری اصلا باهاش آشنایی نداشتم. بعد گفتم که باشه، بر من جلسه آشنایی گذاشتی با خانم منفرد که اصلا بهش سلام میکنم، بر من پرزنت گذاشتی. من یه مقدار خب متوجه شدم که همون اول که اصلا متوجه نشدم این که هیچ بماند، ولی تقریبا به من توضیح داده شد که کار اصلا چیه. بعد من از اونجایی که خیلی دایرکت بدی بودم برات گوش نمی‌کردم به حرفت دیگه، یعنی اصلا خب متوجه نشده بودم. آره من مثل همه آدمایی که اصلا نمیدونن چیه و چه خبره، ولی خب خیلی اذیتت کردم دیگه، خیلی از خوردم دست من خودم اول کارم بود. خب مسلما خب اون آگاهی رو درسته، میل و اشتیاق قلبی رو واقعا داشتم. آره من میدیدم که داری، ولی من اینو نداشتم، یعنی نمیتونستم در خودم هم ایجاد کنم، یعنی میدونی تو ذهنم اون چیزی که باید اتفاق نیفتاده بود، اون باوره اتفاق نیفتاده بود و نمیتونستم. برام مثلا یه وقتا بیدار میگفتم من امروز حرف منیجر باید گوش کنم، باید برم این جلسه ها رو، مثلا کلاس ساعت 7 صبح و خیلی برام سخت بود که از خواب بیدار شدم که ساعت تا همش هم میشه. من میگفتی که 7 صبح بیا خیلی خوبه، مطالب خوب میگن، واقعا هم خوبه، ولی خب برای کسی که متوجه نیست، باور نداره، همه چی با وقتش باید برسی. یعنی من الان به این نقطه رسیدم که وقتش باید برسه. یعنی واقعا یک آگاهی که به همون میرسه اگه به وقتش نباشه اون کلیکه نمیخوره. آره آفرین. ولی خب خوشحالم بابت اینکه اون موقع در حقیقت دعوتت کردم. میدونی چرا؟ چون ممکن بود خب یه نفر دیگه دعوتت میکرد و تو ممکن بود میرفتی توی مجموعه دیگه. خوب شد دعوتت کردم، یه کوچولو درگیر شدی، درسته که یه مدتی رفتی ولی دوباره برگشتی به آغوش مادرت. بازگشت شکوهمندانه. بله دقیقا. خب پس یعنی زمان شما اون باوره درت به وجود نیامد و مثلا احساسی نداشتی. من فقط به خاطر اینکه تو خواهرم بودی و من به تو اعتماد داشتم که میدونستم تو منو جای بدی که نمیبری، جای خوبیه، ولی این همت خودم کم بود، اراده و پشتکار خودم نبود. و خب تو دیگه می‌خواستی چیکار کنی وقتی که من خودم هیچ کاری نکنم؟ تو کاری دست بر نمیومد. ولی من به هوای اینکه به هر حال خواهرم هست، یه ذره البته رو در وایسی توش بود، کلاس‌ها رو اومدم، آموزش‌ها رو دیدم، مثلا جزوه و اینا رو نوشتم. فکر کنم 4-5 ماه یه چیز همچین، 3 ماه مثلا. آره خیلی حدودایی بودی. خیلی همچین هی میرفتم هی نمیومدم، اینطوری بودم. کشون میومدم جلسه خیلی از دست من هرس خوردی واقعا، ببخشید. ولی دست خودم نبود دیگه، باید اتفاقا بر من میافتاد، دینگم نمیخورد. آره خلاصه که خدا رو شکر الان که جزایر رو دارم. بعد آره دیگه بعد عید دیگه من کلا منو رها کردی به حال خودم. دقیقا از اسفند بود دیگه، آخره اسفند که دیگه من مسافرت بودم و اینا دیگه، از همونجا دیگه رها شدم و به کارهای داشتم که شما دیگه تعطیلات عید رفتی دیگه پیدا نشد. آره کلا دیگه بعد دیگه یه اتفاقایی افتاد. چی شد اتفاق افتاد که دیگه کلا فکر کنم درگیر یه نتورک دیگه شدی، درسته؟ درگیر نتورک بودم بله، ولی یه نتورک دیگه ای. آره یه نتورک دیگه ای که خب اصلا نمیتونم کتمان کنم تأثیر اون نتورک رو روی خودم. میدونین به هر حال درسته که اینجا نبودم، با تو کار نکردم، ولی داشتم یه نتورک دیگه رو کار میکنم و به اطلاعات خودم در مورد یه تجارت نتورکی که وجود داره و اصلا دیگه آدم ها اصلا نمیتونن انکارش کنن قدرتشو،
الان به اینجا رسیدم که کاری که باید انجامش بدم. بالاخره باید یعنی شروع بشه. به هر حال درسته که ممکنه میدونی همیشه شروع کردن یک کار سخته. من همین پیج رو که قرار بود بازگشت همه به سوی ماست دقیقا لیده منفرد تونسته. ولی حواست پرت میشه، اینجوری بهتره که همچین فریز شده اصلا دیگه ندارم هیچ. اشکال نداره. میخوام اینو بگم که شما داشتم چی میگفتم قبل ببینید حواسم پرت میشه. داشتم میگفتم که آفرین الان من پیجو که قرار می‌خواست این مدت چند ماهی هست که بهش دارم فکر میکنم که اینو تبدیلش کنم به نتورک. چرا که نه، وقتی من باور قلبی به این تجارت دارم چرا باید اینو نیام توی یه بانک نظرم به قول معروف، چرا نیام اینو به همه اطلاع ندم؟ واقعا این یه مدتی بودش که تو فکر من بودش که می‌خواستم این کار انجام بدم و بالاخره این کلیک خورد و افتاد و انجامش دادیم. میدونی چی میگم؟ یعنی زمانش باید برسه و کائنات هم از حالمون میده. این ماه جدید، ماه نو، واقعا این انرژی ماه نو هم واقعا ما رو هولش داد، هولمون داد. و میخوام اینو بگم که زمانش باید اول برسه. پس شما هم اون تجربه چند ماهی که اونجا داشتی و من واقعا سپاسگزارم از لیدرهایی که اونجا شما رو ترین کردن. درسته شما رو از مادرت گرفتن، نامادری بود ولی برگشتی به مادر اصلی. ولی دمشون گرم اومدن بچه‌مون رو بزرگ کردن و برش گردوندن دوباره به مادر اصلیش. حالا میخوای یه ذره از تجربه خودت اونجا بگی؟ تجربه خوبی بود. به هر حال من داشتم یاد اونجا هم البته اینم بگم حالا لایو حتما سیو میکنی دیگه. آره بله شاید ببینن. اونجا هم من راستش دایرکت خوبی برای اونا هم نبودم. اون بنده خدا خیلی از دست من هرس خوردن دیگه. چیکار کنم دیگه، من این مدلیم. آره آدمی هم که سخت متاسفانه انعطاف پذیر نیستم دیگه، اینو خودم میدونم. سخت یه چیزی بگم تو پرانتز. اتفاقا کسایی که یه کمی گارد دارن، یه کمی سخت میان، وقتی میان دیگه میان، وقتی شروع میکنن کار رو دیگه، وقتی کلیک خورده، وقتی افتاد براشون دیگه میرن دیگه. میدونی دیگه آنستاپبل میشن دیگه، کنترل نمیتونن بکنی، هیچ کس نمیتونه جلوشون نگه داره. اینم هستش واقعا، اینم واقعا میگن که اینطوری هستش، واقعا دارم میبینم. خودم این چیزی که از خودم میشناسم اینه که من پشتکار خوبی همیشه داشتم توی همه کارا. کارهایی که حالا خارج از نتورک دیگه، نتورک رو فعلا فاکتور بگیرین، خارج از نتورک من همیشه آدم با مسئولیتی بودم. توی کارهای بیرون همیشه مثلا همه کارفرماها کارهایی که قبلا انجام میدم حسابدار بودم و کارمند بودم، همیشه از من یادمه که راضی بودن. مثلا اولین شرکتی که کار کردم مثلا من کارمند نمونه، همون اولین سالی که من اونجا کار کردم من کارمند نمونه شدم. مثلا خودم واژه شونده بودم که من چیکار کردم مثلا یادم نمونه شدم، اونا نمونه نیستن. ولی خب وقتی که میرفتم میدیدم که چیکار میکنن بقیه، زیر کار در میرن و اینا، خب من اینو این کار انجام نمیدادم دیگه. هر کاری که من میگفتم من همیشه خیلی بچه خوب همیشه کامل انجام میدادم، میبردم تقدیم میکردم. برای همین خب اونا خوششون میومد من کارمند نمونه کرده بودم. یعنی میخوام بگم من آدم مسئولیت پذیری همیشه بودم. حالا توی نتورک که اینو نمیخواستم انگار قبول کنم، انگار نمیخواستم زیر بارش برم. به هر حال شروعش کار سختیه. آره واقعا شروعش کار سختیه، باید خیلی محکم بیای توی کار. حالا محکم از لحاظ ذهنی، از لحاظ اینکه باورت خیلی باید قوی و زیاد باشه واقعا. بعد بری خیلی راجبش بدونی که اصلا باید چی کار کنی. چون اصلا کاری نیستش که تو بری مثلا از همسایت بپرسی، دوستت بپرسی، باید از کسی بپرسی که واقعا این کار داره انجام میده و موفق شده. حداقل یه سازمانی برای خودش درست کرده. خب قطعا باید بری از اون بپرسی دیگه. مثلا بری از کی بپرسی؟ پس از کسی که مثلا چه میدونم 6 ماه رفته و بعدش هم که دیگه ترک کرده کارو. قطعا تجربه بدی داره و منفی میخوری، همش از خودت هم بد میشه.
برای همین باید توی این راه آدم بره از کسی که واقعا جای درست و اون آدم درست راهنمایی بگیره، دیتا بگیره. این خیلی به نظر من مهمه. آفرین. مثل من همیشه این مثال رو میزنم، میگم که شما که بخوای مثلا بری کسی که بخواد مثلا وکالت، من همیشه مثال میزنم چون میدونم وکالت کسایی که میرن مثلا اون آزمون وکالت، چون آزمون وکالت رو من دوستای وکیل دارم میگن که آزمون وکالت آزمون بسیار سختیه و خیلی کم پیش میاد افرادی که واقعا به اون سطح برسن. اون آزمون سخت مثل قول، مثلا قول هفتم، اینو باید بری پاسش بکنی تا بتونی دقیقاً تا بتونی اون دفتر وکالت خودتو بزنی. اینو همیشه دوستان من گفتم، من مثالشو همیشه با وکالت مثال میزنم چون واقعا درسته، یعنی زمان میبره، به علاوه این که شما باید حتما انرژی بذاری بمونی پاش تا بتونی به اون نتیجه برسی. از کسانی که شروع میکنن میرن دانشگاه سال اول وکالت، فقط مثلا اگه 30 نفر 40 نفر با هم شروع میکنن یک دانشگاه، یک جلسه رو هم شروع میکنن سال اول سال دوم، همینجوری هر سال به سال کمتر میشه. نهایت مثلا از اون 30-40 نفر نهایت 2 الی 3 نفرشون شاید بتونن به اون مرحله آخرش برسن و وکیل بشن و وکیل درستابی پروفشنالی بشن. واقعا همینطوریه. پس اگر من بخوام برم مثلا من علاقه‌مند باشم به شغل وکالت فرضاً، من که نمیرم از اون کسی که ترک کرده نمیرم بپرسم، که از اون کسی که دانشگاهشو ول کرده که نمیرم بپرسم، میرم از اون کسی که دفتر وکالت باز کرده، میرم از اون راهنمایی میگیرم. این تو همه این کارها واقعا همینه. نتورک هم همین. ما افراد شکست خورده زیاد داریم، افرادی که ترک کردن کارو زیاد، الا ماشاءالله اومده اصلا نیومده صبر نکرده که ببینه نتیجه رو بگیره، زیاد داریم. واسه همین دقیقاً همینی که اشاره کردی، نکته‌ای که اشاره کردی بسیار نکته مهمیه. حواسمون باشه که از کی داریم مشورت میگیریم که بدتر انرژی بد نیاره توی کارمون. حواسمون باید این خیلی باشه. آره و به نظر من یه چیزیش که خیلی فرق داره مثلا این کار با کارهایی که تا الان انجام دادیم، کار سنتی بیرون، اینه که باید انگار دیدگاه تو راجبه کلا زندگی عوض کنی که اصلا چی میخوای، اصلا اینکه فقط یه کاری داشته باشی که امورات تو بگذرونی، یه زندگی ساده داشته باشی، یا اینکه نه واقعا یه کاری که سختیش هم اوکی، اصلا من کتمان نمی‌کنم که اولش سخته ولی خب به هر حال تهش یه آرامشی، یه جای استیبلی داره که تو به اونجا میرسی، اون آزادی زمانی و مالیه که بهش میرسی، یعنی اینو به جون میخری که به اونجا برسی. ولی خب کارهای بیرون درسته اونم خیلی سخت، اعصاب خوردی داره، هم سختی فیزیکی داره هم سختی ذهنی داره، همه این کارا رو میکنی ولی آخرش هم به هیچ جا نمیرسی دیگه. یعنی میگم این الگوهای ذهنیمون رو اول باید تغییر بدیم تا ببینیم که آره میصرفه، آره میتونم مثلا برم یه چند سال این کار انجام بدم ولی تهش خوبه، آخرش به جای خوبی میرسم. دقیقاً. و این نکته‌ای که داری میگی ما توی جزوه‌مون هم داریم، جزوه آموزشیمون که میگیم نتورک، یعنی در حقیقت اهرم چیزی که ما رو از یک دام نجات میده. اهرم همین چیزی هستش که نکته بسیار مهمه که تو نتورک باید بهش خیلی توجه بکنیم. چیزی که ما رو از یک دام نجات میده. دام چیه؟ همینیه که ما بریم برای یکی دیگه کار بکنیم، آخر ما بیا پولی بذاری کف دستمون برو، خود دلت خوش باشه که تو اومدی یک پولی درآوردی. یعنی حواسمون به این دامه باشه، هممون توی این دامه بودیم و خودمون بکشیم بیرون از این دامه. ما مسئولیت پذیر هستیم برای در قبال دیگران، ولی آیا من در مقابل خودم هم مسئولیت پذیر هستم؟ کاری که میخوام خودم شروع بکنم، آیا من رئیس خوبی برای خودم هستم؟ آیا کارمند خوبی برای خودم هم هستم یا نه فقط مثلا به حواسم به این که اگه کسی به من یه چیزی بگه من انجامش بدم؟ پس اینو ما اینجا تو نتورک یاد میگیریم که بتونیم هم رئیس خوبی برای خودمون باشیم، هم کارمند خوبی برای خودمون باشیم، همه چیز اون چیزی که برای دیگران هستیم و عشق به خودمون بدیم، بگیم برای خودم هم باشم. آره دقیقا. من آخرایی که دیگه کارمندیمو ول کردم چی شد که دیگه ولش پیش میاد دیگه. واسه معذرت میخوام، واسه داشت خوشگل حرف میزدیم که یه وقت شد فکر کنم پرید کلا، چون خاموش شد، کامل خاموش. آها آره هر چی زده بودیم پرید. خلاصه هر چی صحبت کرده بودیم همش رفت. میتونیم حالا دوباره از اول شروع کنیم. موافقی؟ دوباره از اول شروع کنیم چون میخوایم سیو بشه. با امید خدا این دفعه مشکل بیشتر سیو بشه.
خب اول کارمونه دیگه، اینا همش پیش میاد، درسته؟ آره اینا خب قشنگیه. یک خیلی هم عالی. خب دوباره بیایم سلام علیک بکنیم. درود بر همه عزیزان حاضر در لایو. خیلی خوش آمدید همگی. جناب آقای تقی‌زاده، سرکار خانم ناصری عزیز، سرکار سمیه عزیز، سمیه نظری، درود بر بانو شیخیان، سرکار خانم لیده منفرد عزیز و کسی دیگه رو نمیدونم، فکر می‌کنم فعلا همینا هستن. خیلی خوش آمدید. درود بر شراره عزیزم، خیلی شما هم خوش آمدید. مرسی که دعوت منو قبول کردی اومدی. ممنونم. با اینکه میدونم در حال مشغله زندگی داری، ولی مرسی که قبولم کردی و این اولین لایویه که ما تو این پیج در مورد نتورک میذاریم. شما اول اومدی و من دیروز بهت گفتم به خاطر اینکه تو اولین کسی بودی که من توی نتورک، واقعا اولین کسی بودی که دعوتت کردم و باور نمیشه. من اون تازه اون اوایل خانم منفرد، لیده منفرد که با من جلسه و اینا داشت، میگفتم لیده میشه خواهرمو بگم، هی میگفت صبر کن حالا یه ذره برو جلو یه ذره برو جلو، یه ذره جلساتت برو حالا. و از دست دوست میدونستم. خب آخه من توانایی های تو رو دیده بودم شراره، من از تو شناخت داشتم، من تو رو میدونستم که تو یک آدم پتانسیل بسیار بالایی داری. در مورد کارت شنیده بودم، که تو دختری هستی که توی کاری که بودی، به عنوان مثال اون کارخونه رو تو اون جایی که بودی اونجا رو دستت میچرخوندی، به قول خودت میگی کارمند نمونه. بعد میگفتی من تعجب میکنم که چرا به من میگن کارمند نمونه، چون واقعا بودی تو اونجا رو کار خاصی انجام نمیدم، دارم کارم انجام میدم، ولی از نظر بقیه خب مثلا کارم خیلی درست و همه چیزو به موقع انجام میدادم. مسئولیت پذیری یعنی همین، تو آدم مسئولیت پذیر هستی واقعا و توی خانواده هم میبینم مسئولیت پذیر هستی نسبت به همه. اون تلاشه رو داری، اون کمکه رو داری، به همه انجام میدی و هر چی که دستت بر بیاد انجام میدی و این خیلی قشنگه. میگم خیلی خفنه. من اصلا خیلی شرمنده تر میشم به خاطر اینکه همیشه اولین نفر هستم که تو ذهنت میام. نه شرمنده برای چی؟ نه شرمنده باش، افتخار کن به خودت، افتخار کن به خودت. به خاطر یه ساله شرمنده. نه اصلا شرمنده، همه چیز سر جای خودته. تو الان اذیتت کردم. نه اصلا این حرفا رو نزن، چون که این کار ماست. ما این آفرین وقتش الان، هر چیزی زمان خودشو داره. اصلا تمام این مراحلی که شما اومدی همشو نمیتونیم برگردم اینطوری میشد. این حرفا رو هیچ وقت نگو، چون هر چیزی سر جای خودش. آفرین هر چیزی سر جا. این تجربه‌ای که شما پیدا کردی و رفتی توی نتورک دیگه و مخصوصا که حضوری هم بودی، باعث شد که الان با اصلا الان اومدی و با یک انرژی جدید اومدی وارد شدی و الان کلا من در اصلا انرژی تو میبینم تغییر کرده. اصلا صحبت کردن تو، من تو فالو کردن تو دیدم تو جلسه، میگم واو این شراره است چقدر تغییر کرده. آره. خب حالا پس چون لایومون قطع شد از شما، حالا بخوام از اول، امیدوارم که تلفن دوباره قاطی نکنه. دوستان این جلسه اولمونه، باید فکر اساسی بکنم ببینم که چیکار باید بکنیم و یه سریال رو دوباره تکراری بشنویم. آره. حالا خب میخوام دوباره از اول شروع کنیم. شراره عزیزم، ما دعوتش کردم، اون موقع چه احساسی داشتیم به نتورک؟ اصلا احتمالاً باوری نداشتی اون موقع، درسته؟ و فکر میکردی که مثلا خب با توجه به احتمالاً به اون احساس تراستی که اون اعتمادی که به من داشتی اومدی قبول کردی، ولی چون دیدم که به زور می اومدی چرا این جلسه بیان، نه نمیام کار دارم فلان. حالا خودت میخوام از خود بشنوم که اون موقع چه احساسی داشتی. بفرمایید. آره اون موقع کاملا منفی بودم دیگه، اصلا میگفتم وای الان مثلا همش این که تو بخوای زنگ بزنی بهم من بهونه جدید بیارم، این خیلی برام سخت شده بود دیگه. هیچ بهونه‌ای نداشتم و اونام تمام شده. بعد دیگه برام خیلی سخت بود که هر سری با تو که مثلا خواهرمی عزیزمی بخوام هی اصلا تو اون درخواستی که از من داشتی من هی میخواستم نبیارم، هی بگم که مثلا الان کار دارم الان جایی خیلی برام سخت بود. ولی خب این که نمیدونستم چه خبره دیگه که بخوام خودم همت کنم با پشتکار خودم واقعا بیام و کار کنم دیگه. الان شده دیگه، الان
میدونم که چیه، چه خبره. خب پس اون موقع هیچ متوجه نشدی، درک نکردی و نمیخواستی هم گوش بدی؟ یادمه که اصلا نمیخواستی گوش بدی، یعنی میومدی تو جلسه ها ولی شراره فقط جسمش بود، اصلا حواسی گوشش اینجا نبود. درسته گم؟ آره میدونم. آره اومدم این 3-4 ما جزوه اینا هم نوشتیم. بله که الان خیلی خوبه که این جزوه رو دارم، چون الان خیلی کمکم میکنه، دوباره نمیرم از صفر. آفرین. دوستان این دوباره داغ کرده، ممکنه خاموش بشه و اگه خاموش شد دیگه متاسفم میذاریم برای فردا مثلا یا یه روز دیگه از قبل هماهنگ میکنیم. ممکنه دوباره خاموش بشه، من معذرت میخوام اگه این همچین اتفاق افتاد. حالا اگه خاموش شد میذاریم برای یه روز دیگه باشه و دوباره از دعوت میکنم اینا باید سیو بشه. دوباره بیام یعنی 3 باره. این دفعه باید سیو بشه، ما با اینقدر این کار انجام میدیم تا سیو بشه. احتمالاً صلاحی که سیو نشه شاید، به اینم فکر کنم. آره واقعا همه چیز، آره دیگه همه چیز به کائنات دقیقاً. آره میخوایم بهتر بشیم دیگه. الان این دفعه دوممون که لایو شدیم، دفعه سوم مسلما بهتر میشیم، بعد اون موقع دیگه میشیم با خیر راحت سیوش کنیم. خب حالا شراره عزیزم رفتی و یک دوستت شما رو دعوت کرد به نتورک افق، درست؟ چی بود اسمش؟ افق بود؟ نه یه نتورک دیگه. حالا یه نتورک دیگه. آره یه نتورک دیگه رفتم شروع کردم. اونجا هم اصلا شاگرد خوبی نبودم، برای اینکه اصلا نمیدونستم که چیه و اینکه ولی به مرور خب به هر حال حضوری بودیم اونجا. آره به مرور متوجه شدم، یعنی اینو فهمیده بودم که کار سنتی که تا الان انجام میدادم اونو نمیخوام. میدونستم که اونو آره اصلا از اون کارا خیلی وقتی که اومده بودم بیرون اون کارا رو نمیکردم، ولی خب دنبال این بودم که پس چیکار انجام بدم. آره جایگزینش کنم که منو قلبی راضی کنه، ذهنی منو بخواد تمام همتمو دوباره به کار بگیرم، با اعتماد به نفس، با پشتکار خیلی بیشتر. آماده این بودم که یه کاری رو برم صدمو توش بزنم، ولی نمیدونستم چه و اینم میدونستم که مطمئن بودم که دیگه نمیخوام برم کارمند باشم. از اون واقعا بیزار بودم و من همیشه این قرو داشتم که این کار سال 1400 یه جایی کار همون کارخونه که الان گفتی اونجا که بودم خیلی اونجا من اذیت کرد. درسته که من اونجا مثلا انگار من اونجا چلوندن، بعد اومدم بیرون تمام انرژیم اونجا گذاشتم و دیدم نمیشه، اصلا نمیره جلو، چون به غیر از من خب اونجا صاحبین اونجا شرکایی که اونجا داشتن اصلا با هم اختلاف داشتن و اینا. به هر حال موفقیت آمیز نبود نتیجه کاری که مثلا 2 سال خورده اونجا انجام دادم و اصلا ذهنی روحی جسمی خسته اصلا دیگه نمیخواستم برم کارمند باشم. الان دارم میفهمم که اونم حکمتی توش بوده که من برم اون کار رو انجام بدم، خسته و له برگردم، استعفامو بنویسم برگردم و به اینجا برسم که چی کار کنم بابا، چه کاری خدایا بذاری کار جلوی پای من. که من اون موقع پارسال که شما به من پیشنهاد دادی اول متوجه نبودم که این همون کار است. حالا نمیدونم دلایل خیلی زیادی برای خودم هست، ولی خب اون موقع اینطوری بودم دیگه، ذهن من اون موقع اونجا بوده. تو این 1 سال من پذیرای دیتاهای جدید شدم و فهمیدم که آقا باید بیا این همون کاریه که باید توش باشی و کار کنی، زمان تو بذاری، بالاخره یه جایی نتیجهش رو میگیری. این 1 سال هم دور نبودم از نتورک، از تو دور بودم، البته کمتر از 1 سال از تو دور بودم ولی از نتورک دور نبودم. به هر حال توی این هیته بودم و در معرض اطلاعات جدید بودم که بگیرمشون. به هر حال خودش خوبه دیگه، همه چیز وقتش بوده. یعنی اون حتی به قول خود اون نکته که گفتی بسیار قشنگ بود، اون نکته که گفتی که حتی اون کارخونه که شما میرفته، اون همون شرکت قبلی که کار میکردی هم اون هم از طرف خود اون هم کائنات چیده بود اون مراحل رو که تو رو رست رو بکشه که ببین این ته کارمندیه. صدت هم بذاری به هر حال یه نفر دیگر رو داری ثروتمند میکنی. کارمندی همینه، یعنی
اهرام یکی دیگه ای ما داریم دیگه، تو جزوهمون داریم اهرامیم دیگه. ما تو کارمند زندگی کارمندی شما اهرام یه نفر دیگه ای. شما بهترین کارمند، بهترین لول هم باشی، باز هم داری زمان تو میفروشی. عمر گرانبهای شما چند؟ به من بگو، قیمت بده. عمرت چند؟ ساعتی چند عمر تو به من میفروشی؟ ساعتی چند میفروشی؟ اینجا دارم. حتی ببینید شما بگو اصلا کارمند عالی مرتبه اون مجموعه هستی، بهترین پول رو هم میگیری، باز هم اون شخص باید زمان بذاره بره. اگه زمان نذاره درآمدی نداره. یک ماه مثلا سر کار نداره، بسته دیگه تو هم دیگه کار نداری. شرکت بسته شه، اصلا شما مریض بشی، شما مشکل پیدا کنی، سر کار نتونی بری، درآمدی نداری. یعنی داری زمان تو میفروشی. واقعا همینطوری بهش نگاه بکنی، زمان تو داری میفروشی، پول در میاری. آیا میخوای واقعا تا آخر عمرت زمان با زمان معامله کنی؟ آیا واقعا خودت رو میبینی که 50 ساله بشی، 60 ساله بشی، هنوز بری یک جایی کارمند بشی؟ من فکر نمی‌کنم کسی اینو دوست داشته باشه. و کسایی هم که میرن کارمند میشن و فکر میکنن بعد از 30 سال یک عمر با عزت و عمر ارزشمندشون رو بذارن یه جا برن و فکر میکنن آخر سر به یک درآمدی میرسن، اولا اون درآمد با این تورمی که ما وجود داره به هیچ جا نمیرسه. دوما میبینیم خیلی از بازنشستایی که مجبور شدن بازنشست شده، فکر میکنه آزادی زمانی پیدا کرده ولی مجبور دوباره بنده خدا بره یک جای دیگه کار بکنه. درسته؟ بله. دقیقاً بردگی دیگه، بردگی نوینه. دقیقاً همینطوره. خلاصه نتورک ما رو اینجا به این آزادی میرسونه. نتورک یک تجارت. ببین من از اون روز اول که وارد شدم میخوام منفرد تجارت کائناتی میتونیم اسمشو واقعا بذاریم. واقعا تجارت کائناتی هستش. واقعا همینطوره. خب ما خدا رو شکر هنوز قطع نشده. اگه موافق باشی، چون هنوز قطع نشده، اینو ببندیم و الان هم از اون برم جلسه بچه هم شروع شده، بریم به جلسهشون برسیم و اینو سیوش کنیم. موافقی؟ ولی من ازت میخوام که یک بار دیگه، حالا اگه میخوای بلافاصله یا اگه میخوای بعد از یک مدت کوتاهی، دوباره دعوتت کنم بیا یه مقدار بیشتر با هم صحبت کنیم، چون لایو قبلی سیو نشد. اونی که بیشتر صحبت کردم سیو نشد. موافقی این کار بکنی؟ حالا یک بار دیگه هم حتما دعوتت کنم بیشتر صحبت کنی از اون تجربه‌ای که داشتی، از حال احساسی که الان داری برگشتی، همه اینها رو با هم دیگه در نظر بگیریم. و اگه دوستان عزیزم سوالی چیزی هستش لطفا توی گروهی که داریم اونجا مطرح کنین، یا شاید هم اینجا یه کوئسچن باکس بذارم برای دفعه بعد. اینم فکر خوبیه نه؟ کوئسچن باکس بذارم که دوستان سوال میخوام بپرسن و اینا. خلاصه همه. حالا اگه صحبت پایانی هستش به من بگو لطفا، یا احساس تو بگو الان که برگشتی بعد از یک مدتی به آغوش مادرت برگشتی، چه احساسی داری؟ آره خیلی خوشحالم که برگشتم. اتفاقایی که داره برام میفته توی این چند روزه، توی یه هفته 10 روز اخیر، خیلی اتفاقای جالب و عجیبیه که اصلا اتفاقی که داره منو مطمئن میکنه که جایی درست برگشتی. واقعا دارم نشونه ها رو میبینم، اتفاقای خیلی خوبی که خدا داره جلو پام میذاره و واقعا شکرگزارم ازش، به خاطر اینکه میدونی آدم خب هی تو دلش میگه نکنه، ولی وقتی که این نشونه رو میبینه میگه نه اصلا به اونا فکر نکنه ها رو اصلا شاید و هیچ به اینا اصلا نباید فکر کنی، محکم فقط برو جلو. و این اتفاق الان داره بر من میفته. معجزه‌ش هم دیدی. معجزه‌ش هم خودت دیدی بعد از اینکه درست میگم بعد از اینکه وارد شدی معجزه‌ش هم خودت به چشم دیدی که چقدر، یعنی خداوند یک هدیه گذاشت تو دستت. بفرما بیا برو شروع کن. یعنی بس هدیه‌شو قشنگ، یعنی واقعا من خودم هنوز متعجبم چقدر خداوند ما رو با چه سورپرایزایی ما رو میخواد بهمون برسونه. دقیقاً. خانم منفرد سوال قشنگی پرسیدن. اشتیاق سوزان مسیر چیه؟ سوال بسیار خوبی بود. مرسی از خانم منفرد عزیز. بله اشتیاق سوزان چیه؟ نمی‌بینم ولی مرسی از خانم منفرد. اشتیاق سوزان من اهدافم، زندگی خودم، خانواده‌ام، واقعا یعنی خیلی زیادن، نمیدونم کدوم بگم. پسرم، زندگی که رفاهی که نداشتیم و دیگه دلم نمیخواد که
دیگه از این بعد پسرم هم اون احتیاجات، اون آرزوهایی که من دارم رو اون جایی که واقعا میخواد از سر دلش بهش تقدیم کنم و بهش برسه، یعنی اون زمانش، نه که بگذره مثلا بعد چند سال که دیگه دلش نمیخواد یا براش کمرنگ شده. و همینطور خودت نه؟ خودت اول چرا که نه؟ چرا که من دختر جوونی هستی که نه بخوای به همه آرزوات برسی، آرزوات که یعنی به اون بی‌نیازیه برسی، درسته؟ به اون غنی شدنه. آفرین. شاخصانم خیلی زیاده. الان نمیتونم دونه دونه بگم. ولی یکیش که همیشه منو یه تلنگر تو ذهنم میاد، مثلا تو 1 سالم همیشه با من بوده، واقعا پسرمه. خیلی عالی. خدا رو شکر. سامیار عزیز دلم. خب خیلی هم عالی. دوستان جان ممنون میشم که بازخورد بدین لطفا توی گروه. حالا اینجا خیلی کامنت ها بالا نمیره. ممنون میشم بازخورد بدین، سوالایی که دارین بدین. حالا شراره عزیزم بازم دعوتش میکنیم. ممنونم که با اینکه اولین تجربه‌ام بود دعوتم رو پذیرفتید، چون تو اولین دایرکت من بودی، اولین کسی بودی که من تو رو دعوت به کار کردم و میدونم که یک دختر با استعداد با پر از پتانسیل هستی، یک دختری که از افراد قدرتمند سازمان من هستی. میدونم اینو، بهت ایمان 100% دارم. میدونی چی میگم؟ بله. کاملا. مرسی واقعا از این حسن نظر راجع به خودم. و مرسی، من همیشه اولین هستم تو ذهنم. آره.